آخرین تایپ هم عبارت از لیت سیستولیک مرمر هست. لیت سیستولیک مرمر. در لیت سیستولیک مرمر طوری است که در این قسمت اسباب از چی است؟ causes mitral valve prolapse معنای افتادگی را داره، یعنی هنوز به طور کامل ریگورجیتیشن را انجام نداده و یا هم در اینجا شخص mild mitral valve insufficiency داره. mitral valve insufficiency یا ریگورجیتیشن داره. insufficiency یعنی عدم کفایی خفیف mitral valve موجود می باشه. mitral valve یا چی است؟ یا به طور یا افتادگی پیدا کرده یا نمیتونه درست بسته شود، یا هم به طور خفیف insufficiency یا عدم کفایت پیدا کرده، یعنی به طور کامل هنوز insufficiency داری ایجاد نشده. داری باز طوری است که لیت سیستولیک مرمر به وجود میاد، یعنی در اواخر سیستول باز مرمر به وجود میاد. یعنی ببینین ای S1 بود، در این قسمت هم S2 بود. درست است؟ حالا در اواخر، یعنی در اواخر از این در اینی ساحه است که چی آغاز میشه؟ در اینجا سیستولیک مرمر آغاز میشه و به این شکل قبل از تا به چی میرسد؟ تا A2 کامپوننت S2 میرسد، تا A2 کامپوننت of S2. حتما در مورد از این بر شما در درس‌های قبلی گفتم که در A2 کامپوننت S2 A2 کامپوننتش چون دو کامپوننت داره A1 A2 با در A2 کامپوننت S2 که صدای چی ختم میشه؟ صدای از این مرمر ختم میشه. لیت سیستولیک مرمر یعنی در اواخر سیستول شروع میشه و بالاخره باز خاتمه مییابه و گفتیم دلیل هایش هم اینی میباشن. پس ایش در مورد لیت سیستولیک مرمر و تماما ما سیستولیک مرمر رو در موردش صحبت کردیم. حال میایم در مورد دیاستولیک مرمر صحبت میکنیم. علاوه زمانی بر شما گفته بودیم دومین نوعش عبارت از دیاستولیک مرمر هست. ما در مورد سیستول صحبت کردیم که 3 نوع از مرمر هاست که در سیستول واقع شده میتونه، ولی در دیاستول هم 3 نوع مرمر هاست که میتونه واقع شود. یک از این عبارت از early diastolic مرمر هست. early diastolic مرمر. دومش mid diastolic و سومش هم late diastolic مرمر. late diastolic مرمر که ما در مورد هر کدام از اینا صحبت میکنیم. اول early diastolic مرمر. early diastolic مرمر. در early diastolic مرمر اسباب از چی می باشن؟ اسباب از causes یکی aortic یا هم pulmonary. اینا فرق میکنه. aortic یا pulmonary valve insufficiency موجود می باشه یا regurgitation. insufficiency عدم کفایی aortic یا pulmonary valve. aortic یا pulmonary valve قبلا که من برای شما گفتم استینوزس داشت. آل استینوزس نیست، عدم کفایت داره، یعنی خون که در اونجا میره دوباره پس بازگشت میکنه به ونتریکل ها. لفت ونتریکل خون پمپ میکنه به اورتا. اورتا چون اورتیک والو اینسفیشنسی داره، عدم کفایت داره، دوباره خون پس میاد به لفت ونتریکل در هنگام دیاستول. به می خاطر میگیم aortic valve insufficiency. این طور است که فرض مثال اگه این قسمت باشه S2، به خاطر گفته بودیم که دیاستول که از میان S2 S1 واقع میشه، اینی هم باشه S1. وقتی که S2 صدایش ختم میشه، در ختم ساوند S2 در اینجا چی آغاز میشه؟ این مرمر آغاز میشه به این شکل ادامه داره و بالاخره چی میشه؟ در وسط تقریبا ختم میشه. اینی نوع مرمر را به نام چی میکنیم؟ early diastolic مرمر و بعد از او باز دیگه تا آخر مرمر موجود نمیباشه. خب ایشو در مورد early diastolic مرمر. دومین در مورد mid diastolic مرمر صحبت میکنیم. دومین نوع مرمر در diastolic که بود عبارت از mid diastolic مرمر بود که ما در مورد اولش صحبت کردیم. این نوع دوم میباشه. در نوع دومی از این طور است که مین کاز یا سبب عمده با وجود آمدن از این که است mitral valve stenosis است. mitral valve
نوزس. یعنی اینی مایترال والو چی میکنه؟ استنوزس میکنه، تضایق پیدا میکنه، نمیتونه خون درست از اتریوم به ونتریکل بیایه. به این خاطر است که در اینجا این نوع مرمر چی میشه؟ با وجود میایه. در این نوع مرمر طور است که اگر ما فرض کنیم که ای S2 باشه و این قسمت هم S1 ساوند باشه، کمی بعدتر از S2 شروع میشه. یعنی مستقیم S2 ساوند ختم شد، لوب دوب که گفتیم، دوب که ختم شد، مستقیما بعد از شروع نمیشه، بلکه با یک فاصله. یعنی در این قسمت اینمی شروع میشه، به این شکل باز ادامه پیدا میکنه، به این شکل نسبتا شدتش بیشتر، شدتش در اول بیشتر میباشه، باز آهسته آهسته چی میشه؟ کمتر میشه. به این شکل همین قسم ادامه پیدا میکنه تا که به نزدیکی چی میرسه؟ به نزدیکی S1 و قبل از اینکه S1 شروع شد و اینجا باز ختم میشه. این نوع مرمر را با نام چی یاد میکنیم؟ با نام مید دیاستولیک مرمر یاد میکنیم. در وسط دیاستول به خاطر که ایجاد میشه، به خاطر میگن مید دیاستولیک مرمر. همچنان مید دیاستولیک مرمر میتونه از خاطر اورتیک انسفیشنسی هم با وجود بیاد. دلیل دیگهش میتونه چی باشه؟ aortic valve insufficiency. Aortic valve insufficiency. از خاطر aortic valve insufficiency هم میتونه با وجود بیاد. اینمی مید دیاستولیک مرمر که از خود یک نام خاص داره، باز او را به نام چی یاد میکنیم؟ آستن فلینت مرمر. این هم یک نوع از چی است؟ یک نوع از مید دیاستولیک مرمر می باشه که میتونه درجه وجود بیاره. همچنان مید دیاستولیک مرمر میتونه در حالتی که شخص اکیوت روماتیک فیور داشته باشه، در تب روماتیسم حاد هم با وجود بیاره. روماتیک فیور در تب روماتیسم حاد هم میتونه با وجود بیاره که در این حالت باز از خود یک نام دیگر داره، به نام کاریکومز مرمر. خب اما بسیار نادر هست که در حالت ترایکاسپید استینوزس با وجود بیاین. ترایکاسپید استینوزس هم میتونه باعث با وجود آمدن چی شود؟ ترایکاسپید والو استینوزس میتونه باعث با وجود آمدن مید دیاستولیک مرمر شود، ولی این خیلی چی است؟ خیلی نادر هست، یعنی کمتر میتونه در این واقع شود. خب این شد نوع دوم. نوع سوم که است عبارت از لیت دیاستولیک مرمر هست. لیت دیاستولیک مرمر. در لیت دیاستولیک مرمر طوری است دکتر صاحب عزیز که در اینجا مین کاز از هم، سبب از هم، کاز از چی است؟ کاز از میترال والو استینوزس است. میترال والو استینوزس. همچنان لیت دیاستولیک مرمر را به نام پریسیستولیک مرمر هم یاد میکنیم. به نام پریسیستولیک مرمر. پریسیستولیک چون قبل از سیستول واقع میشه. یعنی در اینجا طوری است که شما ببینید اگر فرض مثال ما در اینجا بگوییم که اینی باشه S2 ساوند و در این قسمت هم باشه S1 ساوند. در اینجا این قبل از این که در اینجا سیستول واقع شود، یعنی S1 صداش ایجاد شود، در این ساحه این صدا چی میشه؟ در این ساحه این مرمر ایجاد میشه. این مرمر ما به نام چی یاد میکنیم؟ این مرمر را ما به نام لیت دیاستولیک مرمر یا هم پریسیستولیک مرمر در این قسمت هست که ما به نام را یاد میکنیم. در مید دیاستولیک مرمر در این قسمت که از کوالیتی یا وصف صدایش که از به شکل چی است؟ به شکل رامبلینگ یا به شکل غرش می باشه. غرش یا مامبلینگ. به شکل غرش یا مامبلینگ چی است؟ صدایش در این قسمت می باشه. و در لیت دیاستولیک مرمر باید بر شما بگویم میترال والو که استینوزس می باشه، این میترال والو است. استینوزس که داره وقتی که اتریوم کانترکشن میکنه که خون به لفت ونتریکل بیاره، در این حالت است که چی با وجود میاد؟ این نوع مرمر با وجود میاد. ما در مورد سیستولیک مرمر، دیاستولیک مرمر هم صحبت کردیم. حالا میایم در مورد کانتینیوس مرمر که نوع سوم بود، در مورد از این صحبت میکنیم. کانتینیوس مرمر. مرمر چی؟ دوامدار. مرمر دوامدار که از خیلی نادر هست در کاهلان، در ادلتس چی است؟ rare in adults. در کاهلان نادر هست و
کامون کاز از که از دلیل به وجود آمدن از PDA می باشه. Patent ductus arteriosus. دلیل به وجود آمدن کانتینیوس مرمرها می باشه. کانتینیوس مرمر در سیستولیک در دیاستولیک هم می باشن و وصف از این وصف چی داره؟ ماشینری داره. وصف ماشینری یعنی مثل ماشین صدا داره. ماشینری. اینا رو ببینید در این قسمت دکتر شبیه عزیز طوری است که میان پلمونری ترنک و آورتا در این قسمت در طفولیت قبل از اینکه جنین تولد شود در یک مسیر یک راه موجود می باشه، یک مسیر موجود می باشه که این رو میگیم داکترس آرتریوسس که بعد از او باز اینمی داکترس آرتریوسس وقتی که طفل تولد میشه باز این بسته میشه به لیگامنتوم آرتریوزوم تبدیل میشه ولی در بعضی اشخاص نمیتونه در این قسمت مسدود شود و در این اشخاص خون پلمونری ترنک و خون آورتا میکس میشه و اینمی اشخاص باز میگیم پاتنت داکترس آرتریوسس داره. PDA یا پاتنت داکترس آرتریوسس داره که در این اشخاص باز ما کانتینیوس مرمر میشنویم که وصف ماشینری را میتونه داشته باشه. خب این شد در مورد مرمرها از لحاظ تایمینگ که ما در مورد ازی صحبت کردیم. حال میایم از لحاظ لوکیشن، ترانسمیشن و به می شکل اوصاف دیگر گفته بودیم از لحاظ از ما در مورد ازی صحبت میکنیم. قسمی که گفتیم حال در مورد لوکیشن صحبت میکنیم. موقعیت. ببینید طبقه بندی هارت مرمر از لحاظ لوکیشن در این قسمت یعنی یک از اوصافش است که ما باید لوکیشنش را چه کنیم پیدا کنیم. پیدا کردن لوکیشنش منظورش است که در کدام قسمت از قلب از قسمت جدار صدری است که اینمی مرمر صدایش به حد بلندتر شنیده میشه یعنی از دیگر نقاط که در اینجا زیادتر شنیده میشه. مثلا در مسافه بنزولی دوم تو میبینی که صدای بیشتر شنیده میشه نظر به دیگر ساحات یا در قسمت اپکس قلب صدایش نظر به دیگر ساحات بلندتر شنیده میشه. لوکیشن منظورش است که لوکیشن به خاطر دیاستولیک مرمرها برای ما و شما کمک کننده بوده ولی برای سیستولیک مرمرها چندان کمک کننده نیست به خاطر که تمام سیستولیک مرمرها که از در نزدیکی قلب میباشند. و بعد از لوکیشن در این قسمت ما در مورد ترانسمیشنش صحبت میکنیم. ترانسمیشن یا هم گفتیم انتشارش. ترانسمیشن یا انتشار از این طوری است که یعنی به کدام طرف حرکت میکنن مرمر. ببینید مرمر شروعش از قسمت مثلا خون جریانش از کدام طرف است؟ از طرف لفت ونتریکل به رایت ونتریکل میاد یعنی از طرف راست به طرف چپ حرکت میکنه. یعنی همین منظور انتشار اینه می باشه که از طرف چپ به طرف راست که انتشار پیدا کرد. این ما در مورد چی صحبت میکنیم؟ یک از اوصاف مرمر هاست که ترانسمیشن می باشه که با ترانسمیشنش هم ما در موردش بفهمیم. و بعد از ترانسمیشن در این قسمت موضوع دیگه که در اینجا می باشه او عبارت از کانفیگریشن می باشه یعنی شیپش یا شکلش of the مرمر. شکل مرمر. ببینید اشکال مرمر کس به طور عموم به 4 بخش در اینجا طبقه بندیش کردن. اولش هم بگیم کرشندو مرمر. وقتی که ما کرشندو مرمر را شنیدیم هدف از این است که ببینیم فرض مثال این قسمت S1 باشه و به این شکل S2 باشه. هدف از این در قسمت این است که در کرشندو مرمر آهسته آهسته شروع میشه. شروعش چی است؟ تدریجی هست. تدریجا شروع شده و بالاخره شدتش آهسته آهسته چی میشه؟ افزایش پیدا میکنه. یعنی شروعش کمتر هست، در شروع صدا کمتر هست ولی به تدریج چی میشه؟ افزایش پیدا میکنه شدتش به تدریج که افزایش پیدا کرد. اینمی شیپ را ما به نام کرشندو مرمر میگیم که ما در انواع قبلی که صحبت کردیم در چندین جا شما دیدین کرشندو مرمر بود. دوم نوش که از او را دی کرشندو مرمر میگیم. دی کرشندو مرمر. دی کرشندو مرمر کاملا برعکس کرشندو مرمر هست. در اینجا طوری است که ببینید در این قسمت در اینجا اول شدتش زیاد می باشه یعنی شدت مرمر در اینجا زیاد هست ولی به تدریج شدت مرمر چی میشه؟ کاهش پیدا کرده میره. اوجه زیاد شده میرفت اینجا کاهش پیدا کرده میره. این را میگیم دیکرشندو مرمر. سومین تایپش که است سوم میگیم کرشندو دیکرشندو مرمر.
کرشندو دیکرشندو مرمر یا هم برش میگیم دایموند شیپ. شکل چی داره؟ دایموند یا الماس. در اینجا فرض مثال اینی باشه S1 ما به این شکل این S2 در این قسمت. حالا S1 S2 مهم نیست، فقط در اینجا برای ما شما شکلش مهم مثاله. اول کرشندو مرمر آغاز میشه. اینه کرشندو مرمر آغاز شد. کرشندو مرمر که می ختم میشه، با مجرد که ختم شد چی آغاز میشه؟ در پهلوی از دیکرشندو آغاز میشه. یعنی ببینید دوباره پس اینجا دیکرشندو مرمر آغاز شد، یعنی شکل اول کرشندو شد باز دیکرشندو. اول از طرف کم به زیاد رفت، باز از زیاد به طرف کم رفت، به اون خاطر کرشندو دیکرشندو مرمر برازی میگیم. چهارمین تایپش به نام پلاتو مرمر میگیم. پلاتو مرمر. در پلاتو مرمر طوری است که در اینجا از شروع ساوند ببینید مثلا اینی S1 باشه، این قسمت S2 باشه. از این شروع تا آخر یک رقم است، نه زیاد میشه نه کم میشه. این مثلا اینجا آغاز شد به این شکل، امی شدت را که داره اینمی شدت تا آخر می باشه، این را باز میگیم پلاتو مرمر. اینمی شدت که تا آخر بود، ببینید اینمی شدت چی می باشه تا آخر اینمی شدت دیگه می باشه، این را باز میگیم ما پلاتو مرمر که یک نوع دیگر است مرمرها می باشه. بسی شد از لحاظ کانفیگوریشن که ما در موردش هم صحبت کردیم. چهارم از لحاظ پیچ یا از لحاظ تنین آهنگش. از لحاظ ازی به سه شکل در کل تقسیم بندی میشه: متوسط، بلند، متوسط و کم. و همچنان ما میتونیم دیگه بگوییم های پیچ. دو تای مهمش که از پیچ و لو پیچ. هدف از پیچ در اینجا اما آهنگ یا تنینش است که در اینجا ما چی رو میشنویم؟ زیر و بم. یعنی اگر های پیچ باشه شدت جریان خون زیاد هست ولی صدا که به شکل زیر شنیده میشه. ولی در لو پیچ که شدت جریان خون کمتر است ولی صدا به شکل بم شنیده میشه. صدای زیر و بم. هدف پیچ این می باشد. خب بعد از این دیگر چیزی که از کوالیتیش هست. کوالیتی یا وصفش. در مورد کوالیتی هم ما گفته بودیم وصفش، مثلا یک وصف ما قبلا هم برای شما گفتم به نام رمبلینگ، غرش. شکل چی داره؟ غرش. شکل غرش. دیگر مثلا شکل چی می داشته باشه؟ موزیکال، شکل موزیک مانند. یعنی وقتی که میشنوی به شکل موزیکال یا موزیک مانند می باشه. یا سافت، نرم. صدایی را که میشنوید صدای چی داره؟ یک صدای نرم می داشته باشه. پس اینی بعضی از کوالیتی هایش می باشه. به این شکل مثلا blowing یا مثل ورزیدن باد، شمال که میشه به این شکل صدا رو شما به این شکل میشنوین. و همچنان هارش. هارش یعنی خشن، یک صدای خشن شما میشنوید. این کوالیتی یا وصف صداهای مرمر می باشه. به این شکل پس شد پیچ و کوالیتی ما صحبت کردیم. حال میم در مورد گرید هاش صحبت میکنیم و حال در مورد انتنسیتی یا شدت صحبت میکنیم که در انتنسیتی از لحاظ شدت به 6 گرید تقسیم بندی میشه. 6 گرید داره. گرید اول، گرید اول. در گرید اول از این طوری است که از لحاظ شدت دیگه شدتش نسبتا خفیف بوده و در این قسمت صدا بسیار با تلاش زیاد شنیده میشه. یعنی با آسانی باز نمیتونیم صدای مرمر را چی کنیم؟ بشنویم. در گرید دوم، گرید دوم طور است که دکتر به طور تصادفی وقتی که استتوسکوپ میگذاره مرمر را تشخیص میده. و در گرید سوم که است، در گرید سوم شدتش متوسط بوده. شدت مرمر چی است؟ متوسط است، یعنی شنیده میشه توسط استتوسکوپ و همچنان اما تریل نمی باشه، یعنی توسط جست نمیتونیم ما مرمر را چی کنیم؟ تشخیص بدیم. و گرید چهارم، در گرید چهارم شدتش زیاد بوده و توسط جست هم یا تریل هم میتونه مرمر تشخیص داده شود. و گرید پنجم
در گرید پنجم شدت مرمر خیلی زیاد بوده و همچنان تریل هم جذب میشه و با تماس اندک استاتوسکوپ میتونیم که ما مرمر را تشخیص بدیم و بالاخره آخرین گرید که به نام گرید ششم یاد میکنیم. در گرید ششم هم شدتش خیلی زیاد هست و اگر استاتوسکوپ تماس کامل هم با جلد نداشته باشه، با جدار صدر نداشته باشه، میتونیم که مرمر را ما بشنویم. پس این 6 گرید بود که در این قسمت ما در مورد ازی صحبت کردیم. البته در ایجکشن سیستولیک مرمر که ما بر شما در اول گفتم که یک تایپ از سیستولیک مرمرها بود، در این قسمت اگر در گرید اول دوم باشه به طور نرمال گفته میشه، چون در نزد اشخاص سالم هم میتونه واقع شه، ولی از گرید سوم به بعد باز نسبتا مشکل جدی تلقی میشه. خب پس این شد انتنسیتی. چند چیز دیگه است که میخوایم در موردش صحبت کنیم. یکی بروچ هست، یک اصطلاح از برام بروچ. بروچ هم یک نوع از مرمر می باشه، ولی این نوع مرمر در شریان ها شنیده میشه. ببینید در شریان به طور نرمال صدای شنیده نمیشه، ولی اگر در شریان مثلا استاتوسکوپ، منظور من است که اگر استاتوسکوپ بالای شریان بگذاریم و بشنویم در بالای شریان ما کدام صدایی را به طور نرمال نمیشنویم. درست است؟ غیر از حالتی که فشار میبینیم خب بحث جداست، ولی در حالت نرمال صدایی را نمیشنویم. الان در بروچ ساوند طوری است که شما ببینید اگر این قسمت یک دانه شریان باشه، در این شریان به طور نرمال گفتیم صدا را ما نمیشنویم، ولی اگر در این قسمت یک پلاک موجود باشه، اتروسکلروتیک پلاک موجود باشه که باعث ازش شده باشه که اینمی لامینر فلو را از بین ببره و توربولنت بلاد فلو وجود بیاد. توربولنت بلاد فلو که وجود بیاد در این قسمت چی میشه؟ جریان خون یا گرداب‌های جریان خون به وجود میاد یا جریان خون متلاطم به وجود میاد که در این قسمت باز توسط استاتوسکوپ صدای شنیده میشه که صدا را به نام بروچ یاد میکنیم که یک نوع از مرمرها می باشه. مثلا یک مثالش اینمی رینال آرتری استینوزیس می باشه. رینال آرتری استینوزیس وقتی که اگر رینال آرتری چی کنه تضایق پیدا کرده باشه، در این حالت میتونیم ما اینمی صدا را در اوج بشنویم که یک نوع از مرمر می باشه. خب بعد از این داریم وینوس هم، یک اصطلاح دیگه است. در این حالت به طور دوامدار نزد یک شخص چی موجود می باشه؟ مرمر موجود می باشه. مرمر به طور چی است؟ به طور دوامدار نزد شخص مرمر موجود می باشه. هم در سیستول موجود هست and diastole، در هر دویش موجود است. این نیست که تنها در یکی موجود باشه، بلکه در هر دوی از این مرمر موجود می باشه، در سیستولی و در دیاستولی. و در این نوع مرمر که است در اشخاص در قسمت قاعده قلب و یا هم بالاتر از کلاویکل یا ترقوه، عظم ترقوه برش میگن، بالاتر از این در قسمت طرف راست در این قسمت شنیده میشه و در اشخاص نرمال شنیده میشه. پس این شد در مورد این نوع مرمر که ما در مورد ازیم صحبت کردیم. در مورد اینوستیگیشن یا معاینات اگر بگویم، در این قسمت فقط دو نوع معاینه ما در موردش صحبت میکنیم. اینوستیگیشن معایناتش که ما فقط دو نوع معایناتی که مهم است در این قسمت که در موردش بحث کنیم، فقط در مورد از هم بحث میکنیم. اینوستیگیشنش که از توسط ECG صورت میگیره، توسط MRI صورت میگیره، توسط ایکوکاردیوگرافی صورت میگیره، ایکو، و می شکل توسط ایکس ری، چست ایکس ری هم در این قسمت رول داره. ولی ما شما در مورد ECG در این قسمت فقط صحبت میکنیم که در ECG گرفته میشه یکی عبارت از ambulatory ECG هست. ECG ambulatory طوری هست که در مریضایی که سراپای متحرک می باشن، این شخص کار خود را انجام میده، متحرک است، نیست که در بستر خواب باشه و در او حالت ما ECG را بگیریم. شخص متحرک است و در اون قسمت یک وسیله برای وسیله سیار به شکل سیار می باشن، بلوتوث یعنی سیار، وسیله سیار در این قسمت هست که قسمت فعالیت برقی قلب از رو چی میکنه؟ ریکارد میکنه. اون رو میگیم ambulatory ECG. فعالیت برقی قلب از در ظرف 24 تا 48 ساعت چی میکنه؟ ریکارد میکنه. یک ثبت عادی از ECG در ambulatory ECG 24 تا 48 ساعت زمان را در بر میگیره و در مریضایی استفاده میشه که متحرک هستن، یعنی حرکت میکنن. و بعد از داریم exercise ECG. exercise ECG معمولا در اشخاصی که stable angina دارن، stable angina یا خناق صدری ثابت می داشته باشند، در این اشخاص باز بعضا طوری است که ما ECG اگر در این اشخاص میگیریم نرمال میاد، یعنی در حالت در تخت وقتی که میریم ECG را از این اشخاص میگیریم ECGش مشکل نداره، نرمال می باشه. ولی وقتی که یا ورزش میکنن
در حالت فعالیت فیزیکی یا در حالت استرس. در این حالت است که باز ECG از یا بر ما و شما نشان میده که مشکل قلبی داره. اینال در این اشخاص در حالت از که در ماشین دوش میباشن بر از یا وسیله چی نصب میشه، ECG نصب میشه و حالا ECG که الکترودهایش یعنی نصب میشه، الکترودهایش که نصب شد باز بعد از او ECG در یا چی میشه؟ ریکارد میشه. اینو میگیم اکسرسایز ECG. خب دکتر صاحبای عزیز، این بود بحث امروز ما. خدا کنه که از بحث امروزی یک چیزی آموخته باشین و با داشته طبی شما مبتلا باشید. تا بعد خداوند یار و مددگار است.